این یک داستان واقعی هستش. توی یه روز بارونی 2 تا راننده به نام‌های امیر و ندا دارن رانندگی میکنن. یه قسمتی میرسه که امیر خلاف میپیچه و با ماشین ندا برخورد میکنه. طبیعتاً خساراتی به بار میاد. امیر قبول میکنه که کل خسارات ماشین ندا رو پرداخت کنه. بعد از این ماجرا ندا با یه وکیل مشورت میکنه که ببینه چه خساراتی میتونه از امیر بگیره. با مشاوره های وکیل متوجه میشه که 3 تا خسارت براش قابل مطالبه هست. یه خسارت بحث تعمیر و قطعاتیه که برای ماشین اتفاق افتاده. یه خسارت بحث افت قیمت در اثر تصادف هستش. یه خسارت بحث خسارت عدم النفع هست، یعنی خسارتی که به ندا وارد شده به خاطر اینکه این مدت نتونسته از ماشینش استفاده کنه. بعد از اینکه به امیر میگه، امیر میبینه که تعداد خسارت‌ها خیلی داره زیاد میشه و میگه که من اینا رو پرداخت نمی‌کنم. در نتیجه ندا مجبور میشه به دادگاه مراجعه کنه. بعد از طرح دعوا و اینکه قاضی دلایل ندا رو بررسی میکنه، نظریه کارشناس رو میگیره، نهایتا اینجوری حکم میده: بحث خسارت تعمیر و قطعات قابل وصول، البته با کسر تعهد بیمه‌گر. بحث خسارت افت قیمت خودرو رو قابل وصول نمیدونه، چون میگه که دلیلی وجود نداره که من قانع بشم به عنوان قاضی. میمونه بحث خسارت عدم النفع که اونم قاضی استدلال میکنه چون این وسیله نقلیه برای امرار معاش مستقیم خانم ندا استفاده نمیشده، خسارت عدم النفع هم قابل مطالبه نخواهد بود. توضیحات تکمیلی در کپشن.